ای پدرجان خاک پایت می شوم، وقتی پیری من عصایت می شوم. السلام علیکم بیننده های عزیز، تماشابینان ما. من امروز جامعه شهنان در دهه آهلیک خوشمنظره در چنین کوهستان در این باد و هوای زیبا برای تبریک کردن وفاق‌المک حاضر هستیم. امروز از نام فرزندانشان، از نام دمیرکه، زلفی رایتی، ملکایتی، زهرایتی و از نام عائله‌شان تبریک میگوییم. سورپرایزی بسیار هم زیبا داریم که پیشکشی شما میکنیم و البته اون لحظه های خرسندی را با ما شده تماشا کنید و بهره‌مند شوید. خود را احتیاط کنید. رفتیم. السلام علیکم پدران عزیز، مهمانان عالی قدر، مهمانان خانواده وفاق‌المک، همه شمایان به این خاندان خوش آمدید میگیم. امروز زادروزی وفاق‌المک بوده است. برایشان تا قرصکی بلند میزنیم. پیش از خانه سرکردن بیل پیشیمان بر. وفاق‌المک زادروز مبارک، روزی خرسندی و سعادتمندی را، امروز میلاد عمر را، روزی تولد را مبارکباد میگیم. خدا کند که 120 ساله شوید. خدا دادگی عمر دمی پیری به دولتی پیری دیده گشتن نصیب کند. هیچ وقت درد و غم نبینید. انسانی سخی، انسانی خاکسار، صمیمی، مهنت دوست و رفیقاشان چنان بسیار که نبینید که در روز خرسندیشان برای تبریک آمدند. بگذار انم خیلی لبخند همراهتان باشد. منم فرزندهای صالح و صالحه را به دنیا آوردید. هر یکی آنها صاحب عائله و صاحب بخت هستند. از این هم خوشبختی نیست. من نبیره های شیرین در اطرافتان پروانه. امروز شما تبریک میکنیم از نام تمام فرزندان، از نام دمیرکه، از نام زلفی آویتی، ملیکا بانو، از نام کلینتان زهرا خانم شما را تبریک میکنیم و البته امروز روزی خرسندی مبارک. چند ماه دارم آمدم امروز؟ حالی 16 ساله مبارک باشد. امروز فرزندان عزیز میبینند چشمه های آهلیک چخین سیراب است، مهر و محبتشان چنان است. همین خیلی مانند کوه های آهلیک سربلند باشند و هیچ وقت درد و غم را نبینند. چشمه هایی از محبت نورشرار دارد پدر، سینه ای مانند آتش شعله‌ور دارد پدر. با نگاهش پی برد از حالت فرزند خود، از همه راز نهانی دل خبر دارد پدر. در وجودش ذره نامردمی موجود نیست، جز جوانمردی کجا فکری دیگر دارد پدر. بحر اقبال و سعادت در نبردی زندگی، از سر جان عزیزی خود گذر دارد پدر. من حاضر دمیرکه هم صحبت شدم، گفتم همین قبل در آمده یگان سیره من هلاک شدم، گفتگی سخنی پدر ما نشنیده. مهنت میکنند، مهنتی حلال میکنند، ما را با وای رساندند، خواندند، صاحبی کسب کردند. رحمت بیاید. من خودم شرم دارم اون که تشکر ما را رسانید. حاضر البته برای شما در روی دنیا از همه کتابی قیمت بهاترین که با نام کتاب قرآن است، مهمانان عزیز یک تا قرصکی بلند میزنیم برای وفاق‌المک میسپاریم. مرحمت. مبارک باشد. وفاق‌المک این گل بهوده نبیره ها تیار نکرده. برای آنکه امروز در خاندانتان بیرم است، زادروزی شما و این درجه ها و این فرزندهای صالح و صالحه را به دنیا آوردن، رول زمیره خاله هم هست. الان یک خرسک میزنیم و نام خودشان زمیره خاله میسپارند. مبارک باشد. بلندتر. روزی خرسندی را مبارکباد میگیم. زمیره خاله همیشه مانند امروز الان خیلی زیبی دوران شده گردید و عکس های زیبا پرترید از جوانی تا حاضر، همه عکس های فرزند و عائلوی مبارک باشد. روزی خرسندی را مبارکباد میگیم. مهمانان عزیز، دوستان حاضر تی دستی بایبان بیملال باشه مگر کتابم یک جایی نقص به احتیاط کنید. بیمالال باشه مگر همه وقت از جایهای خود خیزیم، یک تا سورپرایزی کلان است اینجا در آوردن نشد. بیمالال باشه مگر همه میخیزیم بیرون میبرایم. برای امروز وفاق‌المک یک تا سورپرایزی کلان است، کلانش البته پیش مهمانان و فرزندان میسپارم.
автомобیل برای پدر عزیز خاندان خرسک میزنیم. مبارک باشد. زاد روز مبارک. مرحبا کلیتش قبول کنید. تا خرسک مبارک میزنیم. زاد روز مبارک. روز خرسندی و سعادتمندی را زاد روز را مبارکباد میگویم. از نام فرزندان عزیز قبول کنید. مبارک باشد. Yelken uzra mindirib Ka'bani aylantirib onam hojat qilaman otam hojat qilaman dunyodagi ishim shu bolalik xohishim shu eng shirin tashvishim shu onam hojat qilaman otam hojat qilaman برای راحت روحم سرداری شوق کن پناه بازوان تو مرا امید و دلگرمی تو رحمان مهری آثاری در این دنیای بی‌رحمی قلبم مرهمی دردی و درمانی و جانم سایه امید و ایمانی و چشمم جلوه پرنوری یزدانی پدر جان معنی زیبای انسانی مبارک باشد. پدر خورشید پدر مهتاب پدر یم اختر مایا پدر ساحل پدر دریا پدر جون یا هر کمیا پدر باران پدر توفان پدر سر به سر درمان پدر با بندگی دریا پدر در زندگی مبارک باشد. زمین کنن نتون خودتان خوشحالی که تبریک کنید. مرحبا حاضر یک دقیقه. سلام علیکم مهمانان عزیز. شما دیمون به درگاه مایم. من رو کجاییم و تبریک میکنم. ایلویم صد رویا. سری بچه هاشون و سلامت کردم. اکنون یک ماشین میشنیم هر دو یکتان. مرحبا. میشنیم بعد از آن درون در آمده تارتها رو میبریم و میرقصیم خورسندی میکنیم. یک تشینیم کنیم ماشین با خدا روزهای نغز به حیفت گشتن نصیب کند. مرحبا. yanında pervanem
میرم برویم بعد از آن البته میرقصیم مبارک باشد روز خورسندی را زاد روز را مبارک باد میبینیم مبارک باشد مبارک باشد
دستشان تبریک باید. ولی دختر خوردی مانده. ولی پایتی بایم نزدیکتر است. امروز روز خرسندی خاطرمان و تاریخی است. همیشه در خاطره ها ابدی باشد. مبارک باشد. مرحبا فرزندان از تبریک میکنم. سخنهای تبریکاتی رو میشنویم. زلفی رویتی مرحبا. پدرم مادرم تبریک میکنم. پدرم و این زادرزشان تبریک میکنم. پدرم عمری دراز رزق فراز چی نیتی آرزو کداشان نیت خوش برسن الهی بی یکم داده یکم سرای ما به صاحب و سلامت باشد. تبریک میکنم عمرکتون دراز شود. السلام علیکم مهمان و میزبانان گرامی. من امروز زادروز دادا جانم بوده و این استفاده بوده من از نام هممون تبریک میکنم. الهی سرکی ما صاف سلامت کرده. الهی صد بدروه. چی نیتتون باشه همش برسه. الهی دیلی بابده که همه نیتایی لازم برای شما. دادا جان بی جان سرکی ما صاف سلامت کرده. کسل نشده کجاتون بر خور نخواه. دامت کلام شما بوده ما مسته. چقدر گم هم کم. چقدر گم کمای برای شما چقدر کنیم هم کمای. رحمت بوده گیاتون بشکر. مبارک باشد. جاوید اکرم همون که توفه ها رو سورپریز رو تیار کردیم البته دلتان به نیت های نکو هست. مرحبا. سال بدره. مجھے لیات کرتے ہیں ہمارا ان کے عمر دراز بودن مون خداوند با عین زیاد زود بیرو میکنیم. چیکار کنیم ما شما بکنم. هم موضوع ما رحمت کنیم. رحمت سلامت باشد. مرحبا. اولش السلام علیکم. هم موضوع خوش آمده در بیاکان و اکرام بودیم سطح گرنام را چی نیادون نیاتتون ما اکرام که دسته دمر جان با خالق شما اومد چی نیادون نیاتتون شما دسته هم موضوع آره سلیم فو منگا میزونه هم موضوع برای هم بودیم سطح بده امروز روز تولدتون بوده از نام همه خویشاوندان از نام همه مهمانایی که در اینجا حضور دارن شما رو تبریک میکنیم و شما عمری دراز بخت صفیه قرتوناندن الهی خواهره که عظیم زیمان کدی خوشا پیش شوه هر روزاتون خیلی خوب زندگی گذره الان گفته زلفیره که یلکو بار کسر نشوه دیدن که برین همه ترسونده الهی دیگری دوباره کسر نشوه پوچت با خواه نخواه سری مهم بر مسئولیت چیش موشت کرده منای مرکوم بر من همه چیز از شما مسئولیت میبرسه لیام وقتی صبح سلامت باشه برای شما خونه پاچه با آمادگیاتون هم رحمت خوش آمده نوری دیده توجید سر رحمت قرآن و تشکر و دیگه مبارک باشد. کجا خواهم باید شما السلام علیکم مهمان گرامی خوش آمده و در رویتن همین اگه من چقدر عمر دارم قبیلم خدا دا اگه عمرش بر شکر کده زندگانی کنم چی نیت دارم نیت باشم مرسم افشتکاین بچه باشم عمر دیده رزق دیده دو بر شکر کده کردم ما هم افشتکم چی نیت دارم نیت با مرسم همین اکم بلی
نبردار امردار چی نیاد کشمای میاکتم شما رسیم هم اوتو مرحمت خوش آمده رحمت اکنون نوبت رقص رو میدیم هوا باد و هوای تیرما رقص کنیم گرم میشه البته سرود رقصی میمونیم یک جایه هیچ کی رفتنش نیست میرقصیم فرصتی میکنیم مرحبا شاید تو پروان خواهی عزیزم جیگر من سر من شب و بیا سوی من جیگر من دیدار من مفتاد خوشگل شبای من جیگر من سر من شب و بیا سوی من جیگر من دیدار من مفتاد خوشگل شبای من خوشگل شبای ما
رفتی نکش خداست و شکایت کردم دستش دونت ننم شب تو را میدونم تو قطعا بگو بگی بها میمونم جیگر من سر من شب و بیا سوی من بیای من بیبر من مطاب خوشگل شبای من جیگر من سر من شب و بیا سوی من بیای من
سلامت. دکتر کنون رسم گیریم و بعد رو با رسم گیریم میدیم. بعد از آن با ما جواب. چی نیت داشتی فیلم یا تو را ساخت سالما باش ایلم حضوری میواره ایوارا بینه ایلم ساخت درویی اوشه پیش جایی من کنی زورموزم تبلیغ میکنم ساعت سلامت باشه خوشت پیش گردن حضور حوالی بچه‌ها ایوارا دیدن ساخت سلامت دیدن رحمت. دکتر هم چیز دوم رسم میگیریم. حالا بیننده های عزیز امروز بزم زیبارا زادروزی و فوق‌العاده رو با یک درجه اعلی با یک سورپرایز اعلاترین برگزار کردیم و همراه شما با هم بودیم. هر یک پدر هر یک مادر به این روزهای خرسندی لایق هستند و نصیب کنند و در خاندان شما نیز رفته پدر مادر عزیز رو تبریک کردن نصیب کنند. رحمت می‌گویم برای فوق‌العاده برای آیدرسان برای فرزندان که چنین با اعتبار در روز زادروزی پدر این خیلی بزم زیبا را تشکیل کردن. تشکر برای مهمانی. رحمت سلامت باشم. رحمت سلام باشم. زیاد زنگی دلی من میبرد شباده باغ پدر زنگی دلی من میبرد شباده باغ پدر اجاز بخشد خامران سمین باران سر اجاز بخشد خامران سمین باران سر زنگی دلی من میبرد شباده باغ پدر زنگی دلی من میبرد شباده باغ پدر اجاز بخشد خامران سمین باران سر اجاز بخشد خامران سمین باران سر لالاگی باران ده بر طفلتا خواب آورم لالاگی باران ده بر طفلتا خواب آورم باغی غریب گلفشان پیغام مهتاب آورم باغی غریب گلفشان پیغام مهتاب آورد زنگ دل من میبرد شباده باغ پدر زنگ دل من میبرد شباده باغ پدر اجاز بخشد خامران سمین باران سر اجاز بخشد خامران
لالاگی بارانیده بر طفلت و خواب آورد لالاگی بارانیده بر طفلت و خواب آورد باغی غریب گل فشان پیغامی مهتاب آورد باغی غریب گل فشان پیغامی مهتاب آورد زنگ دلی من میبرد شباده باغی پدر زنگ